فکر میکنی قوی ترین سربازای دنیا کیان؟ اونایی که آموزش میبینن، تو شرایطی زنده بمونن که یه آدم عادی فقط چند دقیقه دووم میاره. از عملیات ضد تروریستی تو قلب اروپا گرفته تا شکار بزرگترین تروریستا در خاورمیانه. امروز میخوایم با 10 تا از خفن‌ترین نیروهای ویژه دنیا آشنا بشیم و جالبه بدونی یکی از اینا متعلق به ایرانه. پس تا آخر ویدیو با من باش چون قراره از بعضیاشون شاخ در بیاریم. شماره 1 CAL آمریکا. نیروی دریایی CAL آمریکا معروف‌ترین یگان ویژه جهانه. اسمشون از 3 محیطی میاد که توش میجنگن: ایر، سی، لند. دریا، هوا، خشکی. یعنی هیچ جایی نیست که اینا نتونن بجنگن. آموزش CAL ها از سخت‌ترین آموزش‌های نظامی دنیاست. معروف‌ترین مرحله‌شون هیلویک یا همون هفته جهنمیه. تصور کن سربازا باید 5 شبانه روز تقریبا بدون خواب، با لباس خیس و توی سرما با بار 30 تا 40 کیلویی روی شونه‌شون بدوئن و شنا کنن. بیشتر کسایی که داوطلب میشن همونجا تسلیم میشن و فقط قوی‌ترین ها باقی میمونن. یکی از چیزهایی که CAL ها رو خاص کرده عملیات‌های بزرگشونه. معروف‌ترینش عملیات نپتون اسپیره، همون مأموریتی که سال 2011 باعث شد بن لادن کشته بشه. این عملیات به قدری حرفه‌ای و دقیق اجرا شد که کل دنیا شوکه شد. اما فقط این نیست. CAL ها توی ویتنام، عراق و افغانستان هم بارها وارد عملیات شدن. از نجات گروگان‌ها گرفته تا خرابکاری پشت خطوط دشمن. سربازای CAL باید بتونن خودشون رو تو هر شرایطی وقف بدن. از غواصی تو آب‌های یخزده گرفته تا پرش آزاد از هواپیما یا حتی جنگیدن توی بیابان‌های عراق. خلاصه اگه یه ارتش کامل رو توی یه نفر خلاصه کنی میشه همون نیروی CAL. شماره 2 SAS انگلیس. یگان ویژه هوابرد انگلیس یا همون SAS یکی از قدیمی‌ترین و ترسناک‌ترین یگان‌های ویژه دنیاست. شعارشون خیلی معروفه: کسی که جرأت دارد پیروز می‌شود. این یگان توی جنگ جهانی دوم شکل گرفت. اون موقع یه گروه کوچیک بودن که حملات مخفی پشت خط دشمن انجام میدادن، اما موفقیتشون باعث شد کم کم به یکی از نخبه‌ترین یگان‌های دنیا تبدیل بشن. آموزش SAS وحشتناکه. سربازا باید دوره‌های بقا توی بیابون‌های آفریقا، جنگل‌های استوا و حتی قطب شمال رو بگذرونن. یعنی یاد میگیرن توی هر شرایطی زنده بمونن. تست انتخابیشون به قدری سخته که بیشتر داوطلبا وسط راه جا میزنن. یکی از معروفترین عملیات‌های SAS ماجرای حمله به سفارت ایران در لندنه. سال 1988 توی اون عملیات گروگانگیرها سفارت رو گرفته بودن، اما SAS با یه حمله برق‌آسا همه گروگانگیرها رو از پا در آورد. این صحنه زنده از تلویزیون پخش شد و کل دنیا رو شوکه کرد. خیلی از یگان‌های ویژه دنیا مثل نیروهای استرالیا، کانادا و هند از آموزش‌ها و سیستم‌های SAS الگو گرفتن. یعنی میشه گفت اینا پدرخوانده نیروهای ویژه مدرن هستن. خلاصه SAS فقط یه نیروی ویژه نیست، یه اسطوره است که اسمش هنوزم باعث ترس میشه. شماره 3 اسپتناز روسیه. اسپتناز یکی از وحشی‌ترین و سخت‌ترین نیروهای ویژه دنیاست. این یگان به معنای واقعی کلمه ترکیبی از قدرت، سرعت و ترسناکیه. روسیه برای ساختن اسپتناز هیچ رحم و کوتاهی نمی‌کنه. سربازای این نیرو تمریناتشون خیلی شدید و خشنه. مبارزه بدون سلاح با چند نفر همزمان، شکستن آجر و چوب با دست خالی، زنده موندن در سرمای شدید سیبری، آموزش غواصی در آب‌های یخزده، پرش‌های خطرناک از ارتفاع بالا. اسپتناز بیشتر برای عملیات مخفی و ترور در عمق خاک دشمن استفاده میشه. تو جنگ افغانستان، چچن و اخیراً در عملیات‌های سری روسیه حضور داشتند و به عنوان ماشین‌های جنگی انسانی شناخته میشن. یکی از رازهای موفقیتشون اینه که هر سرباز باید همزمان استاد چند مهارت باشه: مبارزه تن به تن، تیراندازی پیشرفته، بقا در طبیعت و حتی عملیات‌های انفجاری. این یعنی یک نفر میتونه کار چند سرباز عادی رو انجام بده. اگر بخوایم مقایسه کنیم، اسپتناز بیشتر روی شجاعت و تحمل فیزیکی شدید تمرکز داره، در حالی که بعضی نیروهای دیگه بیشتر روی تجهیزات و تکنیک‌های پیشرفته تمرکز میکنن. شماره 4 گیگن فرانسه.
گیگن یا Group de Intervention DL Gendarmerie Nationale یگان نخبه فرانسه برای مقابله با تروریسم و نجات گروگان هاست. اعضای این نیرو تنها 400 نفر هستند، ولی آموزش هاشون طوریه که هر کدومشون قدرت یه ارتش کامل رو دارن. تمرینات گیگن شامل موارد زیره: تیراندازی دقیق و تاکتیکی، نفوذ و عملیات مخفی، نجات گروگان در شرایط بحرانی، تمرین در محیط‌های شهری، فرودگاه و هواپیما، بقا در شرایط سخت. یکی از معروف‌ترین عملیات‌هاشون آزادسازی هواپیمای روبوده شده الجزایر بود. ده‌ها گروگان بدون هیچ تلفات انسانی آزاد شدند. همین عملیات باعث شد گیگن به یکی از شناخته شده‌ترین نیروهای ضد تروریسم دنیا تبدیل بشه. جالب بدونی هر عضو گیگن باید توانایی سریع تصمیم گیری و واکنش در کسری از ثانیه رو داشته باشه، چون کوچکترین اشتباه ممکنه به جان گروگان تموم بشه. از این نظر یکی از دقیق‌ترین و حرفه‌ای‌ترین نیروهای ویژه دنیاست. در کل گیگن بیشتر تمرکزش روی عملیات ضد ترور و نجات گروگان هاست، نه جنگ زمینی یا دریایی. اما تخصصشون بی‌نظیره و حتی نیروهای ویژه کشورهای دیگه از تکنیکاشون الگو گرفتن. شماره 5 GSG 9 آلمان. بعد از فاجعه تروریستی المپیک مونیخ 1972 آلمان تصمیم گرفت یگان فوق‌العاده‌ای برای مقابله با تروریسم بسازه. نتیجه شد GSG 9 یگان نخبه ضد ترور آلمان. GSG 9 تخصصش نجات گروگان‌ها و عملیات‌های فرودگاهیه، ولی آموزش‌هاشون شامل هر نوع محیطی میشه: تیراندازی دقیق و تاکتیکی، ورود سریع به ساختمان و هواپیماها، خنثی‌سازی بمب و مواد منفجره، عملیات شبانه و در شرایط سخت، بقا در جنگل و بیابان. یکی از رازهای موفقیتشون دقت و هماهنگی بالاست. کل تیم باید مثل یه ماشین هماهنگ عمل کنه. کوچکترین اشتباه میتونه باعث تلفات بشه. در طول تاریخ GSG 9 بیش از 1500 عملیات موفق انجام داده و تعداد تلفات خودشون خیلی کم بوده. این نیرو بیشتر روی عملیات کوتاه و سریع تمرکز داره، جایی که سرعت و هوشمندی از قدرت خام مهمتره. خیلی از یگانهای ویژه کشورهای دیگه تکنیک‌های GSG 9 رو به عنوان الگو استفاده کردن. اگه بخوایم مقایسه کنیم، GSG 9 بیشتر شبیه نیروهای نخبه ضد ترور شهریه، در حالی که بعضی نیروهای دیگه مثل اسپتناز روی جنگ زمینی و فیزیکی شدید تمرکز دارن. شماره 6 سایرت ماتکال اسرائیل. سایرت ماتکال یکی از محرمانه‌ترین و نخبه‌ترین یگان‌های ویژه دنیاست و بیشتر روی شناسایی و عملیات پشت خطوط دشمن تمرکز داره. اعضای این نیرو به قدری آموزش میبینن که هر عملیاتشون شبیه یه عملیات فیلمیه، ولی واقعی و خطرناک. این یگان برای مأموریت‌های حساس و فوق سری اسرائیل استفاده میشه، مثل آزادسازی گروگان‌ها، نفوذ پایگاه دشمن و جمع‌آوری اطلاعات حیاتی. آموزش‌هاشون شامل تیراندازی پیشرفته و تاکتیکی، بقا و حرکت مخفی در محیط‌های دشوار، انفجار و خنثی‌سازی مواد، تمرینات روانی برای مقاومت در شرایط سخت و استرس بالا، مهارت‌های جاسوسی و تحلیل سریع شرایط. یکی از مشهورترین عملیات‌هاشون عملیات انتبه در اوگاندا بود. در این عملیات هواپیما روبوده شده و گروگان‌ها بدون هیچ تلفات انسانی آزاد شدند. همین عملیات باعث شد سایرت ماتکال به یکی از شناخته‌ترین نیروهای نخبه دنیا تبدیل بشه. خیلی از فرماندهان و سیاستمداران اسرائیل مثل ایهود باراک سابقه خدمت توی این یگان رو داشتن. این یعنی توی سایرت ماتکال فقط جنگجو تربیت نمی‌کنن، بلکه رهبران استراتژیک هم می‌سازن. در کل این نیرو ترکیبی از سرعت، هوشمندی، شجاعت و مهارت فیزیکیه که باعث شده کمتر نیرویی در دنیا به پاش برسن. شماره 7 GTF 2 کانادا. نیروی ویژه کانادا یا Joint Task Force 2 GTF 2 یکی از مجهزترین و محرمانه‌ترین یگان‌های ضد تروریسم دنیاست. شاید خیلی‌ها کانادا رو کشوری آرام بدونن، اما GTF 2 ثابت کرده که وقتی لازم باشه قدرت فوق‌العاده‌ای داره. تعداد اعضای این نیرو محرمانه است، ولی میدونیم که هر سرباز GTF 2 باید چند مهارت مهم رو داشته باشه: عملیات ضد ترور و نجات گروگان، تیراندازی پیشرفته و تاکتیکی، بقا در محیط‌های سخت و شرایط نامساعد، عملیات شبانه و مخفیانه، توانایی هماهنگی کامل با تیم در کسری از ثانیه. GTF 2 توی مأموریت‌های بین‌المللی مثل افغانستان و عراق همراه با نیروهای آمریکایی و انگلیسی عمل کرده، اما اطلاعات دقیق از عملیاتاش منتشر نمیشه. همین ناشناخته بودن به شهرت و ترسناک بودنش اضافه کرده. ویژگی منحصر به فرد GTF 2 اینه که تمرکز زیادی روی پیشبینی و تصمیم‌گیری سریع داره. در عمل هر سرباز باید کسری از ثانیه بهترین تصمیم رو بگیره.
چون کوچکترین اشتباه ممکنه جان گروگان‌ها یا تیم رو به خطر بیاندازه. به طور خلاصه GTF 2 ترکیبی از قدرت، دقت و هوشمندیه که اون رو به یکی از مخوف‌ترین نیروهای ویژه دنیا تبدیل کرده. شماره 8 مارکوس، هند. نیروی ویژه دریایی هند که بهشون لقب مردان قورباغه‌ای دادن. دلیلش اینه که این سربازا میتونن توی آب مثل ماهی عمل کنن و عملیات‌های دریایی و زیرابی انجام بدن. تمرینات این نیرو خیلی شدید و متنوع. شنا در آب‌های آزاد و رودخونه‌های خروشان، غواصی طولانی با تجهیزات کامل، مبارزه تن به تن و تیراندازی پیشرفته، بقا در بیابان و کوه، عملیات شبانه و مخفیانه، حمل قایق و تجهیزات سنگین روی شونه‌ها در مسافت‌های طولانی. مارکوس توی مقابله با دزدان دریایی در سواحل سومالی و همچنین عملیات‌های ضد تروریستی در کشمیر فعال بودن. چیزی که این نیرو رو خاص کرده استقامت و چند مهارتی بودن هر سربازه. یعنی یک نفر میتونه هم غواص باشه، هم تیرانداز و هم متخصص عملیات زمینی. فقط حدود 1% از داوطلبا موفق میشن تا مارکوس بشن. پس هر کسی که به این نیرو میرسه عملا نخبه هاست. شماره 9 PLA Special Force چین. نیروهای ویژه ارتش آزادی بخش خلق چین به عنوان یکی از مجهزترین و سختگیرترین یگانه‌های نظامی آسیا شناخته میشن. معروف‌ترین گروهشون پلنگ‌های برفی هستش که تمرین‌ها و مهارت‌های متنوعی دارن. تمرینات این یگان شامل کوهنوردی و صعود در ارتفاعات دشوار، جنگل نوردی و بقا در شرایط طبیعی سخت، آموزش رزمی و هنرهای رزمی سنتی چین مثل کنگفو، تیراندازی با سلاح‌های پیشرفته و مهارت‌های تاکتیکی، عملیات شبانه و نفوذ مخفیانه به پایگاه دشمن و آموزش مقابله با مواد شیمیایی و خطرناک. چین با این نیروها میخواد نشون بده که توی جنگ‌های مدرن هم قدرت زمینی و هم توان عملیات ویژه رو داره. سربازای PLA Special Force باید همزمان چابک، سریع و مقاوم باشن و بتونن توی شرایطی عمل کنن که بقیه نیروها تقریبا عاجز میشن. این نیرو بیشتر روی چند مهارتی بودن تمرکز داره. یعنی هر سرباز میتونه هم غواصی، هم کوهنوردی، هم جنگ تن به تن و هم تیراندازی پیشرفته انجام بده. این باعث میشه که هر عملیاتی حتی در مناطق سخت و دور افتاده با موفقیت انجام بشه. شماره 10 صابرین، ایران. نیروی ویژه صابرین یکی از نخبه‌ترین یگانه‌های ایران است که زیر مجموعه نیروی زمینی سپاه پاسداران قرار داره. این نیرو مخصوص جنگ‌های نامنظم، ضد تروریست و عملیات ویژه طراحی شده و به عنوان یکی از معتبرترین یگانهای نخبه خاورمیانه شناخته میشه. تمرینات صابرین بسیار شدید و چند وجهی هستند. عملیات کوهستانی و صعب العبور، تمرینات بیابانی و زنده ماندن بدون آب و غذا، تاکتیک‌های شهری و مقابله با تروریسم، تیراندازی پیشرفته و استفاده از انواع سلاح‌ها، آموزش انفجار و خنثی‌سازی مواد، آموزش شبانه و حرکت مخفی در شرایط سخت. صابرین ها در مرزهای ایران به ویژه در مناطق شمال غرب و جنوب شرق بارها مأموریت‌های حساس انجام دادند و تجربه‌های زیادی در مقابله با تروریست‌ها و قاچاقچی‌ها کسب کردند. یکی از ویژگی‌های برجسته این نیرو تحمل بالا و انعطاف پذیری در شرایط سخته. یعنی حتی در سخت‌ترین محیط‌ها هم میتونن مأموریت رو با موفقیت به پایان برسونن. این یگان همچنین نقش آموزشی برای سایر نیروهای سپاه و بسیج داره و بسیاری از تاکتیک‌های پیشرفته صابرین به دیگر یگان‌ها منتقل میشه. در مجموع صابرین ترکیبی از هوش، شجاعت، استقامت و مهارت‌های فیزیکیه که اون رو به یکی از مخوف‌ترین نیروهای ویژه منطقه تبدیل کرده. خب دوستان، اینا بودن 10 تا از خفن‌ترین نیروهای ویژه دنیا. هر کدوم از این نیروها در زمینه خودشون استاد هستن. بعضیا در عملیات دریایی، بعضیا توی کوه، بیابان و بعضیا توی عملیات مخفی و ضد تروریست. نکته جالبش اینه که شجاعت، استقامت، سرعت و هوشمندی همشون رو به سطحی رسونده که حتی فکر به مقابله باهاشون خیلی ها رو میترسونه. حالا سوال من از شما اینه، به نظر شما کدوم یگان از همه قوی تره؟ و اگه یه نبرد بین همشون اتفاق بیفته چه کسی پیروز میشه؟ حتما نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. یادتون نره لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هیچ ویدیوی خفن بعدی رو از دست ندید. مرسی که تا آخر ویدیو همراه ما بودید.